فروغ کنانی پژوهشگر جامعه شناسی از فرانکفورت همراه ما هستند. صحبت‌های آقای ناصری خیلی قابل توجهه، یکی به این دلیل خانم کنانی که از داخل ایران داره صحبت میشه و دوم تاکید بر کلید واژه مقاومت مدنی. درود بر شما. من فکر میکنم این کلمه طلایی دقیقا وصف حال جامعه مدنی این روزهاست، اجتماعی که به درستی دریافت که این دوگانه سازی هیچ راهی از پیش نمیبره، این آزموده یه که سالها آزمایش شده و خب دیگه واقعا امتحان منفی خودش رو پس داده و میدونیم که جواب نمیده. هرچند یک مسئله بسیار مهم در این رابطه که اصلا نباید فراموش بشه، دوباره فشار گفتمان اصلاح طلبان بر این دوگانه سازی جلیلی پزشکیان که من فکر میکنم یک نکته مهم رو درباره شاید بعد نباشه تاکید کنیم. به نظر میرسه با توجه به نوع چیدمان کاندیداهای اصلاح شده حالا در دور اول و این حالت مظلومیتی که با آقای پزشکیان دادن، اصلا خود پزشکیان گزینه محبوب حتی بیت خامنه ای باشه برای انتخاب شدن به عنوان ریاست جمهوری، به یک دلیل منطقی و اینکه به هر حال هسته مرکزی سیستم متوجه شده که تا چه حد منفور هست و الان دوباره داره سعی میکنه به مثابه سال 76 و سال 92 این بقا رو از طریق کانال رپورمیست ها در واقع یا همون اصلاح طلبان انجام بده. با توجه به اینکه باید در نظر بگیرید اون کلید واژه‌ای که آقای پزشکیان مدام داره بهش تاکید میکنه و این پالس رو داره مدام به بیت میده که خطری نمیخواد برای هسته مرکزی باشه که من هر چه که رهبر بگه انجام میدم، بحث بسیار مهمیه. شاید همینه که باعث میشه یک بخشی از بدنه، من اسمش رو میذارم بدنه متمایل به مردم اصلاح طلبان، هم حتی ریزش کرد و در این انتخابات شرکت نکرد. آقای موسوی رای نداد، خانم رهنورد رای نداد، آقای تایزاده رای نداد و اینا بحث مهمیه که نشون میده این شکاف اصلاح طلب حکومتی بیش از پیش عمیق شده. یعنی به هر حال یک وضعیتی الان ایجاد شده که عملاً ساده دلی بیش از اندازه‌ای میطلبه که ما باور کنیم واقعاً بین جلیلی و پزشکیان هیچ نوع دوگانه‌ای وجود داره و بازی در زمین اصلاح طلبان برای گرفتن رای من فکر میکنم بازی نیستش که مردم ایران در این شرایط اجتماعی به خصوص با توجه به این تجربه چندین ساله در تله اون بیفتن. به اصطلاح خانم کنانی، در این چند روز ما مقاومت مدنی اصناف مختلف رو هم دیدیم. اسماعیل بخشی یکی از اونهاست، فعال کارگری شناخته شده ای هست، هم هزینه داده، شکنجه شده، در زندان بوده و همیشه صدای کارگران بوده. این دست از صحبت‌های او که این چنین در مقابل انتخابات می‌ایسته و میگه از هیچ کاندیدایی حمایت نمی‌کنیم، از چه لحاظی قابل اهمیته؟ ببینید، اگر چیزی جز این از اسماعیل بخشی و از سندیکای کارگری میشنیدیم خب تقریبا عجیب بود. در نظر بگیرید که در این سالهایی که آقای بخشی و خب هم در واقع هم مسلک‌های ایشون فعالیت میکنن، چه در واقع حمایت دیدن، کجا حمایت دیدن، کجا مورد حمایت چه اصلاح طلب چه اصولگرا قرار گرفتن، همه جا سرکوب شدن، هر دولتی که اومده حقشون خورده شده، هنوز مطالبات صنفیشون حتی برآورده نشده. خب طبیعیه که این صنف کارگری هم در واقع همین الان میاد و با قاطعیت اعلام میکنه که آنچه که شما دارید انجام میدید امروز وعده های دروغیه که ما سالها پیش از شما شنیدیم و همیشه هم در واقع رد شده. این هرگز حتی این تمایل برای انجام مطالبات صنفی هم در این سیستم نبوده و من طبیعی هست که اینها خودشون رو جدا میکنن و آنچه که به قول گوهر عشقی براشون باقی میمونه همون شرافتی هست که خب داریم میبینیم در کارگران ایران هم همونطور که انتظار میریم همچنان پرچمدار مبارزات مدنی و حتی صنفی شده. خیلی متشکرم از شما خانم کنانی. فروغ کنانی پژوهشگر جامعه شناسی که از فرانکفورت همراه ما بودید.